به نام خدا. در این ویدیو میخوایم به موضوعی که آقای بیل جلن در کانال یوتیوب خودشون به این آدرس معرفی کردن و موضوع خیلی جالب و ساده‌ای هست، ما میخوایم یه نگاه عمیق‌تری بهش داشته باشیم و کلی نکات مفید بهش اضافه کنیم. نکات رو من اینجا نوشتم و در حین آموزش این موارد رو خواهم گفت. برای نشون دادن لیستی از داده هایی که قبلا ما وارد کردیم، گزینه‌ای که هست کلیک راست اگه کنیم گزینه پیک فرام دراپ داون لیست رو اینجا دارید و اینجا لیستی از داده هایی که ما قبلا تو این ستون وارد کردیم رو میبینیم. میتونیم خیلی سریع انتخاب کنیم تا اون داده تایپ بشه و جلوگیری بشه از خطای این که من اون داده رو به شکل دیگه‌ای بیام تایپ کنم و بعداً توی فرمول هایی که میخوام استفاده کنم به مشکل بخورم. خب یک راه حل این کلیک راست گزینه پیک فرام دراپ داون لیست هست. راه حل دوم استفاده از کلید رایت کلیک روی صفحه کلید و زدن حرف K هست که اگر من کلید رایت کلیک رو بزنم اینجا این منو باز میشه و من با زدن حرف K اینجا میتونم پیک فرام دراپ داون لیست رو انتخاب کنم. اما راه حل ساده تری که من برای این کار دارم استفاده از کلید آلت و جهت پایین صفحه کلیده. خیلی ساده تر و سریع تر این منو رو به ما میده و داده هامون رو میتونیم انتخاب کنیم. اما نکته اول این که اگر ببینید من اینجا منو رو که باز میکنم همه داده ها هست، ولی داده اول که ردیف عنوان من هست اینجا وجود نداره. علتش اینه که سیستم معمولاً به نحوی میاد ردیف اول رو تشخیص میده که این عنوان هست یا نه. یکی از راههایی که میتونه تشخیص بده این که فرمتش متفاوت باشه. مثلا من اینو بولدش کنم یا رنگ متفاوتی بذارم یا متفاوت از داده های دیگه باشه، به هر فرمتی که شما انتخاب کنید. راه دیگه اینه که داده های موجود در ستون با داده عنوان تفاوت تایپ یا نوع داشته باشن، یعنی این از نوع متنیه، بقیه داده همه از نوع عددیه. و نکته این که در یک جدول اگر توی یک ستون سیستم تشخیص بده که این سلول ردیف عنوان هست، برای ستونهای متصل به این ستون هم همین رو در نظر میگیره و اینا رو به عنوان ردیف عنوان تشخیص میده. خب ما چطور میتونیم بفهمیم که سلول های متصل به این ستون چیه؟ کافیه روی این ستون کنترل A رو بزنیم، میبینیم که کل این جدول متصل به این ستون. حالا اینجا هم دلیل این که ردیف اول رو به عنوان ردیف عنوان تشخیص داده وجود این ستون هست، وگرنه اگر فقط ما این دوتا ستون رو می داشتیم ردیف عنوان رو نمیشناخت و اینجا توی لیست به ما نشون میداد. من اینو چطور میتونم بهتون ثابت کنم؟ ببینید الان آلت و جهت رو میزنم، کلمه عنوان رو که کاتگوری هست اینجا نمیبینید و از روی این ستون اومده تشخیص داده. حالا من یه فاصله ای میدم بین این دوتا ستون و این دوتا ستون، کنترل مثبت، و اینجوری این جدول جداگانه تشخیص داده میشه توسط اکسل و این جدول جداگانه. حالا اینجا اگر بیام لیست کشایی رو باز کنم، آلت و جهت، میبینید که گزینه کاتگوری هم اینجا اضافه شده و علتش اینه که ما یه جدولی داریم که ردیف عنوانش به هیچ طریقی متفاوت از سایر داده ها نیست، نه تایپش نه فرمتش. حالا من اون موضوعی که گفتم فرمت متفاوت باشه تشخیص میده، من اینجا میام تستش میکنم، اینو بولدش میکنم و بعد میام اینو بازش میکنم. میبینید که الان تشخیص داد و دیگه اون ردیف عنوان رو نمیاره. کنترل زد این ستونم متصل کنیم. و نکته دوم اینه که خب حالا اگر من از این روش استفاده کنم این داده ها تا کجا به من نشون داده میشه؟ تا جایی که سلول بالای این سلول خالی به سایر سلول های دیگه متصل هست. چجوری میتونم سلول های متصل رو تشخیص بدم؟ کافیه این سلول رو انتخاب کنم و کنترل A رو بزنم. پس در نتیجه من متوجه میشم که از این سلول تا این بالا
توی این لیستی که اینجا باز میشه داده هاش نمایش داده میشه. کی ما این سلول های متصل ما قطع میشه وسط جدول؟ اگر ما یک ردیف خالی بین داده ها داشته باشیم. مثلا من این ردیف کلا خالی باشه، حالا این سلول رو انتخاب کنم، کنترل A بزنم، چی فقط این تیکه پایین رو انتخاب کرد و در نتیجه اگر این لیست دراپ داون رو هم باز کنم با آلت و جهت پایین، فقط گزینه هایی که تا اینجایی که ردیف خالی دارم رو میاد به هم نشون میده. و اینجا یه نکته بگم که این اتصال میتونه به وسیله هر کدوم از این سلول ها برقرار بشه. الان وقتی کلا خالیه هیچ اتصالی بین دیتای پایین و بالا برقرار نیست، ولی کافیه من اینجا 25% رو وارد کنم، بعد اینجا کنترل A رو بزنم، ببینید این اتصال برقرار شد و در نتیجه آلت و جهت پایین همه داده ها رو به من نشون میده. و باز اگر اینجا یه ستون خالی داشتیم، وجود این عدد هم کمکی به ما نمی‌کرد و فقط تا اینجا به ما نشون میداد. پس راه سریعش اینه که این سلول بالا رو انتخاب کنید، کنترل A رو بزنید، متوجه میشید که این تا کجا رو داره در نظر میگیره و اگر کمتر یا بیشتر هست باید اون اتصاله رو برقرار کنید تا داده های دیگه رو بتونید ببینید. و اگر هم عنوان رو براتون میاره یا فرمتش رو باید تغییر بدید، یا باید ستونی داشته باشید که توی اون ستون داده ها با دو نوع متفاوت مثلا متنی و عددی داشته باشید. مورد دیگه استفاده از کلیدهای میانبر در این دراپ داون لیست هست که وقتی آلت و جهت پایین رو میزنید، اینجا میتونید با جهت پایین و بالا حرکت کنید روی این گزینه ها، یا با کلید end به آخرین گزینه برید و با کلید هوم به اولین گزینه برید، و یا اگر تعداد داده ها زیاده با کلید پیج داون اندازه یک صفحه بیایید پایین و همچنان بیایید پایین و با کلید پیج آپ یک صفحه بیاد بالا. و نکته خیلی جالب دیگه این که اگر داده های موجود در این لیست زیاده، کافیه شما بخشی از حروف رو تایپ کنید. مثلا من اینجا BR رو تایپ میکنم که خودش یک گزینه داشته، حالت اتوفیل برای من این کلمه رو میاره. فرض کنید من یه حرفی رو تایپ کنم که اتوفیل برای من نشون داده نشده و آلت و جهت رو الان بزنم، ببینید دقیقاً اون کلمه‌ای که با H شروع شده انتخاب هست و من خیلی سریعتر میتونم انتخاب کنم. حالا اگه گزینه‌های دیگه مثلا J رو بزنم و آلت و جهت پایین، J که یه دونه داریم، S رو تست کنیم، S و آلت و جهت پایین، ببینید روی کلمه‌ای که با S شروع میشه حالت انتخاب هست و میتونم با جهت بالا و پایین انتخابش کنم و تاییدش کنم. و آخرین نکته در خصوص این قسمتی که من گفتم که سلول های لینک شده تا جاییه که جدول شما ردیف خالی نداشته باشه، اینجا اگر ما داده های خودمون رو تبدیل به تیبل کنیم، یعنی از تب هوم گزینه فرام تیبل یکی از این فرمت ها رو انتخاب کنیم یا کلید کنترل تی رو بزنیم و اینجا هم مشخص کنیم که عنوان داریم، دیگه اون مسائلی که اونجا مطرح کردم اینجا مطرح نیست و این ستون کلا لینک شده در نظر گرفته میشه حتی اگه کل ردیف خالی باشه. پس من اینجا آلت و جهت پایین همه گزینه ها رو دارم و با وجود اینکه یه ردیف خالی اینجا داشتم و اینجا هم حتی اگه ستون خالی داشته باشم، این ردیف عنوان رو دقیقاً با عنوان ردیف عنوان میشناسه و توی لیست من نشون نمیده. امیدوارم که از این آموزش استفاده کنید و سرعت عمل بدید به کاراتون و کلی نکات جدید یاد گرفته باشید. موفق و پیروز باشید.